این قطابای خوشمزه و پرطرفدار رو با این بافت فوق‌العاده به دو روش میتونیم آماده کنیم: بدون سرخ کردن و بدون فر، و یکی هم داخل فر. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این قطابای بی‌نظیر، خوش بافت و نرم و فوق‌العاده رو آماده کنیم. دوستان اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، شما میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها به شما نشون داده نشه. یک عدد زرده تخم مرغ، نصف قاشق غذاخوری شکر و 50 گرم کره حیوانی رو که به دمای محیط رسیده رو داخل ظرف خیلی خوب هم میزنیم تا همه موادمون با همدیگه مخلوط بشن. برای داخل خمیر من از یه مقدار خیلی کم جوز هندی رنده شده استفاده می کنم و نوک قاشق چایخوری پودر دارچین. بعد هم ماست رو بهش اضافه می کنیم. ماستی که من استفاده کردم یه مقدار پرچرب هست و بدون آب. ماست 1/4 لیوان کافیه، حدود 60 گرم. همه مواد رو در حد مخلوط شدن با هم دیگه هم میزنیم. بعد از اینکه موادمون کامل با هم مخلوط شدن، حدود 1 لیوان فرانسوی آرد نیاز داریم که آرد رو هم روی مواد الک میکنیم. بنا به آبخور آردها چون با هم متفاوت هستن، شما ممکنه که از 1 لیوان کمتر آرد مصرفتون بشه و یا اینکه ممکنه که 1 لیوان کامل نیاز داشته باشید. پس بهتره که آرد رو کم کم اضافه کنیم که اگر به یک بار آرد رو اضافه کنید، خمیر شما سفت و خشک میشه و بافت قطابتون خشک میشه. همونطور که میبینید من دارم کم کم آرد رو اضافه میکنم و تقریبا 3-4 قاشق از آردم اضافه اومد. ببینید یک همچین لطافتی باید داشته باشه و این خمیر نیازی به ورز دادن زیاد نداره، فقط در حدی که خمیرتون لطیف و یک دست بشه کافیه. روی خمیر رو میپوشونم و حدود 1 ساعت داخل محیط آشپزخونه بهش استراحت میدم. حدود 1/3 تا 1/2 لیوان پودر گردو داریم و حدود 2 تا 3 قاشق غذاخوری بهش پودر قند اضافه میکنیم که این مقدار بستگی به ذائقه شما میتونه کمتر یا بیشتر بشه. نصف قاشق چایخوری پودر هل، نصف قاشق چایخوری دارچین و یه مقدار خیلی کم من بهش جوز هندی هم زدم و حدود 1 قاشق تا 2 قاشق بهش گلاب اضافه میکنیم در حدی که خمیر ما یه خمیر منسجمی بشه. بعد از اینکه خمیرمون استراحت کرد، روی سطح کارمون رو یه مقدار خیلی کم آردپاشی میکنیم، خمیر رو باز میکنیم و ضخامت خمیرمون باید به قطر 3 تا 4 میل باشه. بعد از اینکه خمیرمون باز شد، با لیوان یا کاتر میتونید خمیرتون رو کاتر بزنید و بعد هم مواد میانی این قطاب رو بریزید روی خمیر و خمیر رو ببندید. ببینید لبه های خمیر رو خیلی خوب فشار بدید تا کامل به هم بچسبه و بعد حالت پیچش این قطاب رو باید پیچ بدید لبه هاش رو و ببندید. یه حالت چین چین لبه های قطابمون پیدا میکنه. اگر این کار براتون مشکله میتونید با چنگال هم لبه های قطاب رو ببندید. این قطاب رو من داخل فر آماده کردم، داخل تابه هم امتحانش کردم، فوق‌العاده عالی میشه و به شما نشون میدم که اگر خواستید داخل تابه این رو آماده کنید به چه شکل هست. خب بعد از اینکه قطابم رو آماده میکنیم، داخل سینی فر میچینیم. من فر رو از قبل با دمای 180 درجه کامل گرم کردم. قطابا رو میچینم داخل سینی فر و بعد هم میذارم داخل فر به مدت حدوداً 20 دقیقه. شما بعد از 15 دقیقه زیر شیرینیاتون رو نگاه کنید. اگر طلایی شده بود نشون دهنده پخت کاملش هست و از داخل فر خارج کنید. فقط گریل پایین روشن باشه و نیازی به گریل کردن بالا نداره. دوستانی که میخوان این شیرینی رو داخل تابه آماده کنن، باید شعله پخش کن رو بذارن روی حرارت و حرارت متوسط رو به پایین باشه. خیلی حرارت زیاد و یا خیلی کم نباید باشه. و بعد هم تابه یا قابلمه رو داخلش یک کاتر یا یک رینگ فلزی قرار بدید و ظرفی که شیرینی ها رو چیدید داخلش به این شکل
بذارید روی کاتر و درب مایتابه یا قابلمه‌تون رو با دمکنی بپیچید که هوا داخلش نره و بذارید روی شعله پخش کن. به مدت 10 تا 15 دقیقه. بعد از 10 دقیقه چک کنید. اگر شیرینیتون زیرش طلایی شده بود نشون دهنده پخت کاملش هست و بردارید. بهتره که برای قابلمه یا مایتابه‌ای که میخواید داخل شیرینی آماده کنید روی گاز از یک ظرف کهنه استفاده کنید که حرارت زیاد و اینکه بدون آب هست دچار مشکل نشین باش. بعد از اینکه شیرینیتون پخت دیگه اجازه بدید سرد بشه و بعد هم داخل پودر قند بغلتونید و بعد هم آماده سرو هست. دوستانی که میخوان بدون تابه و بدون فر هم این کار رو انجام بدن میتونن داخل روغن به راحتی سرخش کنن. این هم از قطاب‌های فوق‌العاده خوشمزه، خوشبافت و نرم و لطیف ما. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.